بسم الله الرحمن الرحیم. به موجب دادنامه شماره 905 502 089 صادره از شعبه 105 دادگاه کیفری استان تهران، آقای پیام عزیزی فرزند محسن، 32 ساله، متأهل، اهل و ساکن تهران، به استناد مواد 63 68 و بند الف ماده 83 قانون مجازات اسلامی بنابر 4 بار اقرار صریح خود نزد حاکم به ارتکاب زنای محسنه محکوم است به سنگسار، که این رأی در دیوان محترم عالی کشور تأیید و ابرام گردیده و در مورخه 19 اردیبهشت ماه 1391 یعنی امروز به دستور قاضی محترم اجرای احکام با رعایت مواد 102 104 و 299 همان قانون به موقع اجرا گزارده می گردد. علت اصلی جمع شدن ما در اینجا اجرای حکم خداست. از همه شما تشکر می کنم که مثل همیشه برای اجرای احکام الهی حاضر هستید. اما قبل از اینکه حکم رو اجرا بکنیم بهتره یه روایت از ائمه که پاکترین مردان خدا بودند در مورد شرایط سنگسار کنندگان براتون تعریف بکنم. روایتی که کسانی که میخوان به سمت سنگسار شونده سنگ پرتاب بکنن بهتره که هیچ حدی بر گردن خودشون نباشه. به هر حال همونطور که کسی شما رو مجبور به اینجا اومدن نکرده،
از پرتاب سنگ هم منعتون نخواهد کرد. متشکرم.